بله همچنان که میبینید امروز جمعه هستش دیگه. فرایتاک یه دونه لباسشوی پاناسونیک آ پلس از این جدیدا که نه یه سال اومد 2 سال اومد. بعد بازش کردم تمام دلجیگرشو. وقتش که یه لنگ جوراب اون لنگ جوراب می‌بینی رفته توش دهنش گیر کرده بود نمیچرخید دیگه، تروملش نمیچرخید. اون لنگ جوراب رفته تو حلقش تمامش ریختم به هم، جورابو در آوردم. این کار امروزمون. دانسش به خیلی سخته. شایزه این اروایت خیلی بده. این اصلا دوست ندارم این کارو، ولی دیگه ما یه مشتری بوده دیگه انجامش دادم دیگه. من گفتم همه تروملش خرابه. و تروملش خرابه دیگه نمیشه درستش کنی. پرس اینا بربرنگ پشتش پرس نمیشه عوضش کنی. اینجوری الان قشنگ میبندمش دوباره. بعد ولی بکنم سیلیکون بزنم پشتش. نه نمیخواد اینو تمیزش بکنم. یا سیلیکون بزنم بهتره، چون اینو بازش کردم یه بار از آب بندی دیگه در اومده. سیلیکونش میزنم بندم. آب نده دوباره.